برنامه‌های ما را در شبکه‌های اجتماعی به نشانی میهن تیوی وان دنبال کنید. همچنین پخش زنده رادیو و تلویزیون میهن همراه با مقالات تحلیلی و تازه‌ترین اخبار جهان به زبان انگلیسی در وبسایت ما به نشانی mihantv.com در دسترس شماست. درود دارم خدمت دوستان عزیزم، کاوه کیانی هستم و یک برنامه دیگه در خدمتون هستم. قبل از هر چیز میخوام صفحات ما رو دنبال کنید. مهمتر از همه یوتیوب ما هست، روشنگران مزدور ستیز به فارسی بنویسید میاد بالا. صفحه ما رو سابسکرایب کنید و برنامه ما رو لایک کنید. تا اونجایی که امکان داره یک کامنت بذارید که باعث خوشنودی ماست و اینجوری برنامه های ما در حقیقت بیشتر دیده میشه. اگر صفحه تلویزیون میهن تیوی هم میبینید، میهن تیوی رو لایک کنید، برنامه‌اش رو نگاه کنید، ساب کنید تا برنامه‌ها بیشتر دیده بشه. سعی کنید اگر تبلیغی چیزی هستش نگاه کنید، به این صورت میتونید کمک کوچیکی بکنید به در حقیقت برنامه‌های ما. تلگرام ما هست روشنگر 77، چت گروه داریم در تلگرام، آموزش استفاده از اینترنت مجانی در مواقع ضروری رو بهتون اونجا آموزش دادیم و توییتر ما هست مزدور ستیز و اینستاگرام ما هست مزدور ستیز 2. این هفته در حقیقت من یک برنامه تقریبا کوتاه براتون فراهم کردم. سهم ایران از بازار منطقه و خصوصا سوریه ای هستش که ما در اونجا رفتیم، در حقیقت جمهوری اسلامی رفت در اونجا هزینه کرد، پول ملت ایران رو داد، جنگ کرد و کلی کشته دادن. به هر حال اونایی که کشته شدن حالا حکومتی بودن، حکومتی نبودن، جوانای این مملکت بودن. به هر حال اگر حکومت دیگه‌ای بود میشد اون جوانا رو در راه دیگه‌ای و در جای دیگه‌ای مورد استفاده قرار داد. حالا مسئله اینجاست که ما این همه رفتیم توی سوریه هزینه کردیم، در حقیقت هزینه جنگ رو داد، پشت بشار اسد وایستادن و هم ویران شد سوریه، هم کشور ما از جیب مردم خرج کرد. میخوایم ببینیم آیا برداشتی کردن، آیا استفاده اقتصادی تا الان داشته یا نه. من نمیرم سراغ رسانه های برانداز که بعد بیان بگن این اخبار آمار خودتونه. من میرم سراغ رسانه های جمهوری اسلامی مثل برنامه توسارعیا یا چندین مستند که البته من مستندها رو نمیتونم نشون بدم به خاطر اینکه مستندها خیلی طولانی هست. سعی کردم دو سه تا از این مستندها که خود جمهوری اسلامی ساخته شده در صدا سیما رو دانلود کنم که نشد و بعضی هاشون هم که میشد در حقیقت موزیک داشت و این موزیک شامل کپی رایت میشه و من نمیتونم پخشش کنم متاسفانه. اینم این برنامه هم یک دوستی برای من فرستاد که دیدم خیلی جالبه، همین جزش تشکر میکنم و گفتم که قسمت هایی از این آمار رو من بهتون نشون بدم. آماری هستش که اینا خودشون در حقیقت دادند و آمار نیستش که ما داده باشیم. من در ابتدا میرم سراغ یکی از تلگرام ها به نام مرکز مطالعات خلیج فارس. من این باز میکنم براتون تصویرش رو. خودشون نوشتن در حقیقت سهم ایران از بازار تجاری کشوری مانند سوریه که سالها برای دفاع از آن جنگیده است رقمی بسیار ناچیز است. در مقابل ترکیه، چین، امارات از خلأ تجاری ایران به خوبی استفاده میکنند و فکت داده اون زیر میتونید برید قشنگ آمار اقتصادی جهان رو نگاه کنید. در همین آماری هم که الان روی صفحه موجود هستش میبینیم که ترکیه بیشترین سود اقتصادی داره میکنه، اینها همه به میلیون دلار هست، 1700 میلیون دلار. بعدش چین هست 1300، بعد امارات هست 817، مصر، لبنان، حتی از لبنان ما پایین تریم، روسیه و اردن، بعدش جمهوری اسلامیه و بعد از اون عربستان هست. خب میدونید عربستان اونقدر تولیداتی نداره به غیر از مسئله نفت. جالبه بدونید حتی ترکیه در سوریه، اینا که اینقدر ادعا میکنن خصوصا موضوع صادراتیشون که ما مثلا امپراتوری را انداختیم در سوریه و عرضم به حضورتون امپراتوریوم رو گسترش دادیم تا دریای مدیترانه، خب معمولا امپراتوری ها از ساتراپ های خود که اینا یک از این کلمات هم استفاده میکنن، میخوان خیلی تاریخی و باستانیش بکنن، امپراتوری ها خراج میگرفتن، یعنی در حقیقت مالیات میگرفتن. ولی برعکسه، ما رفتیم اونجا جنگیدیم، هزینه هم کردیم، الان هم باید برای آبادانی اونجا پول بدیم
و سهمی هم تو اقتصاد اونجا نداریم، یعنی در حقیقت همه جا رو از چنگ ما در آوردن. الان ترکیه اونجا واقعا تمام محصولاتش داره میفروشه، خیلی از اراضی سوریه رو تحت سلطه خودش قرار داده و مدارس زبان ترکی دایر کرده، حتی مدارس معمولی به زبان ترکی، یعنی مدارسی که بچه های ابتدایی هم به زبان ترکی در حقیقت آموزش میبینن، مثل یه مدرسه خیلی ساده میمونه که توی ایران هم هست، توی هر جای دنیا هست، ولی در حقیقت به زبان ترکی دارن آموزش میدن. و این حالا من نمیدونم این کدوم اینا الان امپراتوریشون در حقیقت امپراتوریه و فیک نیست، که تا اونجایی که ما داریم نگاه میکنیم فکر میکنم من ترکیه سهم خیلی زیادی از اقتصاد سوریه، فرهنگ سوریه رو داره از آن خودش میکنه، در صورتی که اینقدر که ما هزینه کردیم ترکیه در اونجا هزینه نکرد. در حقیقت ترکیه اتفاقا نقطه مقابل نیروهایی که جمهوری اسلامی طرفدارش بودن بود، حامی نیروهای مخالف اسد بود. و جالب الان کشوری که در حقیقت حامی نیروهای مخالف حکومت مرکزی بود، سهم بیشتری از اقتصاد سوریه رو از آن خودش کرده. الان این کلیپی که من میخوام بهتون نشون بدم مال برنامه در حقیقت تا سوریا هست. این یه قسمتش رو خود تلگرام برنامه سوریا کوچیک کرده، یعنی یه قسمتی که در حقیقت مهم بوده رو برداشته به صورت کلیپ کرده و در تلگرام قرار داده. میگه ارائه آماری تأسف انگیز، وقتی سهم ایران از بازار سوریه تنها 3% است، سال 2019 3% بوده. و جالبتر این که بدونید 2020 و 2021 از 3% هم حتی کمتر بوده. در سال 2019 سوریه حدود 6 میلیارد دلار واردات داشته که سهم ایران از این رقم تنها 200 میلیون دلار بوده است. کشوری که بیشترین رابطه سیاسی نظامی را با ما داشته جزو 20 هدف تجاری ما هم نیست، در حالی که ترکیه که در حال جنگ با سوریه بود، سوریه بوده، یعنی این چیزی که الان من حتی متنشو نخونده بودم، من الان اشاره کردم اینجا هم نوشته، 8 برابر ما با این کشور صادرات داشته است. این گزیده ای از مستند سوریه سرزمین فرصت هاست. دوستان این مستند سوریه سرزمین فرصت ها چندین قسمته، خودتون میتونید برید مشاهده کنید. خب من نمیتونستم این همه رو بردارم، اولا میگم نمیشد کپی کنی، بعضی جاهاش هم که من کپی میکردم موزیک بود، واقعا نمیشد پخش کنم توی یوتیوب، ایراد میگیرم. شما میتونید برید ببینید این سوریه سرزمین فرصت ها رو، برید ببینید چه افتضاحی اونجا کاشتن. حتی سفارت خونه و کنسولگریایی که جمهوری اسلامی در حقیقت اونجا میخواد دایر کنه سالهاست همینجوری مونده و حتی سمتش نرفتن، واقعا باعث تاسفه. من قسمت‌هایی از این، همین قسمتی از این مستند رو میذارم که تو برنامه تا سوریه گذاشتن. اما تا به مقصد برسیم نیم ساعتی راه داشتیم و تو این فرصت ما با ایشون در خصوص وضعیت ایران تو بازار سوریه گپ میزدیم. ما تو چه حوزه‌هایی باید ورود کنیم به نظر شما؟ ببینید خیلی چیزا تو این مستند هست، حتما اگه تونستید کاملش رو برید نگاه کنید. حتی میگم این عراق راه ترانزیتیشو بسته رو به ایران، از اون ورم ترکیه نمیتونن برن که اگر بخوان چیزی صادر کنن، ترکیه هم بهشون اجازه نمیده. همه اینا رو توی مستندها گفتن، سندی دیگه واقعا بهتر از این نیست. میگم سپاس از این دوست گرامیمون اینا رو فرستاد. اینا رو دیگه ما نمیگیم، اینا رو خود جمهوری اسلامی داره میگه. ما شون دیدیم اینجا همونده خودشون صنایع لوازم خانگی و دیگه رو با هم دارن کارهای خوبی میکنن، تولیدات خوبی دارن، حتی سطح صنایع و فناوری ها بالاتر قطعا توی ایران، ولی اینا دارن نیاز خودشون رو تامین میکنن. ما الان اون جایی که باید پیدا بکنیم توی اقتصاد سعودی برای اینکه هم کمک کنیم به اقتصاد سعودی و هم خودمون سود اقتصادی ببریم، به نظر شما کجاست؟ عرض کنم خدمت شما، ببینید تقریبا تو همه این مواردی که شما فرمودید امکان سرمایه‌گذار ورود ما وجود داره. ما نزدیک به حدود سال 2019، یک سالی من شما آمار بدم که بهترین سال ما بوده، یعنی بهتر از سال 2018 ما بوده، کشور سوریه 5.9 میلیارد دلار، یعنی حدود 6 میلیارد دلار واردات. سهم ما 200 میلیون دلار بوده، یعنی تقریبا نزدیک به 3%. خب چقدر ما قابلیت صادرات داریم به کشور سوریه؟ ما الان تقریبا به شما بگم قابلیت 60-70% تامین کالاهای کشور سوریه رو داریم. متاسفانه ما از این منظر خیلی آسیب دیدیم. بله، ما هم تو پژوهش‌هامون به همین آمار رسیده بودیم.
آمار تعاملات اقتصادی ایران با سوریه واقعاً شگفت‌انگیز و تأسف‌باره. ما با کشوری که تو 10 سال اخیر بیشترین دوستی و همکاری سیاسی و نظامی رو داشتیم، تو حوزه اقتصادی به رغم استقبال اونها جزو شرکای اصلیشون نبودیم. بنابر آخرین آمار رسمی، صادرات ایران به سوریه حدود 170 میلیون دلاره که کمتر از 3% واردات 6 میلیارد دلاری این کشور، یعنی از سال 2019 هم که گفتم کمتر شده الان، رو شامل میشه. و این در حالیه که کشور ترکیه که تو این سالها در حال جنگ با کشور و دولت سوریه بوده و با حمایت و تجهیز مسلحین جبهه النصره باعث اشغال خاک این کشور شده، حدود 8 برابر ایران به سوریه صادرات داره و تو همین سالهای اخیر بیش از 24% بازار سوریه رو در دست داره. و از همه عجیبتر این که صادرات ایران به سوریه در 10 سال اخیر کاهش جدی داشته، به نحوی که صادرات ایران از 526 میلیون دلار در سال 1389 به کمتر از 1/3 سقوط کرده و به 162 میلیون دلار در سال 1398 رسیده و اساساً سوریه در فهرست 20 کشور اول مقاصد صادراتی ایران هم قرار نداره. واردات ایران از سوریه هم تو این سالها بسیار ناچیزه. این آمار نشون میده به رغم توافقنامه‌های تجاری دو جانبه و فرصت‌های بی‌نظیر ایجاد شده بین دو کشور، اهمیت همکاری اقتصادی و بازی برد برد بین دو کشوری که در محور مقاومت قرار دارند هنوز درک نشده و مسئولان ما اولویت این امر رو درک نکردند. حالا جالبیش اینه که در سال 2019 صادرات سوریه کلن 670 میلیون دلار بوده. من با یکی از دوستان صحبت کردم، گفتم خب چجوریه این کشوری که 670 میلیون فقط صادرات داشته، خب چجوری میتونه که به هر حال کسری بودجه داره، چجوری میتونه مملکت رو اداره کنه، چون ایشون اقتصاد خونده. گفتش خب مقروض میشن خیلی موقع ها و اینکه میتونن از در حقیقت خزانه استفاده کنن، سپرده های طلایی که دارن، در حقیقت اندوخته ارزی که دارن میتونن استفاده کنن. ولی خب اینا هم باید در نظر بگیریم کشوری مثل سوریه که سالها توی جنگ بود، من فکر نمی‌کنم اونقدر ذخایری داشته باشه و 100% از جیب ملت ایران این پول این جنگ و پول اداره سوریه در حقیقت پرداخت شده. و این فقط مختص سوریه نیست دوستان، در آفریقا هم همینه، در عراق هم همینه. مستندی هستش به نام بازی در بغداد، میرن توی تمام فروشگاه ها. خب علاوه ماکارونی اینا، خب میدونید ایران مثلا علاوه مسئله تغذیه میگم، خب ایران تقریبا جلوه، ولی تو این سالها لطفا یه پسرفت بسزایی کرده. مثلا ماکارونی ایرانی اونجا بود ولی اقلام دیگه همه جنسای ترک بود، مرغ ترک بودش، تخم مرغ ترک بودش، نمیدونم رب ترک بودش، یعنی حتی از مکزیک اومده بود، از امارات اومده بود و ایران اصلا اونجا هیچ سهمی نداشت و با مردم هم که صحبت میکردن خودشون هم براشون تعجب انگیز بود. یا مثلا میرفتم توی خیابونا، خب در کنار این میخواستم تبلیغ خودشون هم بکنن دیگه، با 4 تا جوان صحبت میکردم که آی شما نظرتون نسبت به ایران چیه، اون جوان ها میگفتم ما ایرانو دوست داریم و اینا، ولی این چیزی که من دیدم هیچ وقت اینجوری نبوده و خیلی از عراقی ها ما اینجا صحبت کردیم، با سوریه اینجا صحبت کردیم، به شدت نظر خیلی بدی دارن، اگر متنفر هم نباشن نظر خیلی بدی دارن و این در حقیقت یه نوع پروپاگانداست و یه نوع این که میخوان توی اونجا بگن ما محبوبیت داریم. در حقیقت عراق هم میگم مرزهای خودش رو بسته حتی برای ترانزیت به سوریه. حتی این عراقی که اینا میگن ما سلطه داریم و 8 شعبی رو داریم، حتی اجناس ایرانی اونجا وجود نداره، همه اجناس ترک و میگم حتی از مکزیک اونجا اومده، اجناس ایرانی نیست. جالبیش اینه و اگه توجه کرده باشید توی تلویزیون ایران چقدر تبلیغ میکنن که آی نمیدونم ما اجناس ایرانی اونجا میفروشیم. حالا دیدید که خودتون، این آماریه که توسط خودشون منتشر شده. خب این نقشه‌ای که شما میبینید دیپلماسی اقتصادی ایران هست در حقیقت، این هم همون مرکز مطالعات خلیج فارس گذاشته، ایران فاقد دیپلماسی اقتصادی است. نقشه فوق کشورهایی که دارای بیشترین توافقهای تجاری در جهان هستند را با رنگ آبی پررنگ نشان می‌دهد. 27 کشور اروپایی به همراه ترکیه، چین، روسیه،
هند، استرالیا، آمریکا، کانادا و غیره دارای بیشترین توافقنامه‌های تجاری هستند. توافقنامه‌های تجاری یکی از مؤلفه‌های تجارت موفق بین‌المللی، تعامل با جهان و رویکرد سازنده دیپلماسی اقتصادی است. در ایران متأسفانه دیپلماسی اقتصادی امری ناشناخته است و به جای آن جمهوری اسلامی صدها رایزن فرهنگی به کشورهای مختلف اعزام نموده. رایزن فرهنگی همون شیعه پروریه در حقیقت. رایزنان فرهنگی نیز هیچ شناختی از اقتصاد ندارند و این افراد نیز در حوزه شناخت جهان با فرهنگ غنی ایران و دیپلماسی عمومی نیز موفقیت‌های قابل قبولی به دست نیاوردند، به طوری که عموماً ذهنیت منفی از ایران در اذهان مردم اروپا و آمریکا نقش گرفته است. مهمترین علل ناموفق بودن دیپلماسی اقتصادی ایران به شرح زیر است: تحریم و چالش سیاسی با آمریکا، عدم هماهنگی کنسولگری و سفارتخانه، محرم ندانستن بخش خصوصی در ایران، فساد اداری، نقش کمرنگ ایران در تجارت جهانی. حالا این تو این فیلم میبینید که خودشون دارن اذعان میکنن. بهمن حسین‌پور دبیر کمیسیون مشترک اقتصادی ایران و ترکیه در گفتگو با نبرد اقتصادی: بعضی از سفرهای ما نه زبان آن محل را میدانن و نه زبان انگلیسی تسلط دارند. خود سانسوری، ترس از شکایت، عمل توانایی رئیس دفتر نمایندگی باعث شده که سفرها وارد مسائل اقتصادی نشوند. و در ادامه میام من کلیپ رو بهتون نشون میدم. با عرض پوزش یه لحظه نزدیک بود باتری لپتاپ تموم بشه که من زدمش به شارج. خب بریم این کلیپ رو ببینیم. واقعا راست میگه. حالا اینا سفراشون که هیچ، این سفرهای تبلیغ مذهبی فقط میفرستن و زبان بلد نیستن. دیدید که این مزدوران صادراتیشون سال هاست دارن خارج از کشور زندگی میکنن، هنوز به هیچ زبانی مسلط نیستن. دیگه چه برسه به سفیراشون که حالا از رفاه نسبی بیشتری برخوردارند. ممکنه بعضی سفرهای ما واقعا به لحاظ رشته تحصیلیشون یا به دلایلی که عدم علاقمندی، حالا عدم علاقمندی ناشی از خیلی چیزاست، مهمترین زبانه، نه زبان محلی میدونن نه زبان انگلیسی که زبانی است که تقریبا همه دنیا ببینید دیپلمات ها و تاجرای بزرگ. خیلی جالب و سفرا اینا الان تمام بچه های اکثرا ایرانی زبان انگلیسی رو بلد هستن و خیلی باعث تاسف که چه قشر بی سوادی رو اینا اعزام میکنن به خارج از کشور که یه همچین آدمایی هستن که هیچ زبانی تسلط ندارن. بزرگ همه میدونن. بنابراین خودسانسوری، ترس از شکایت، عدم توانایی فرد رئیس نمایندگی، این هم ضعف اطلاعی، ضعفی که دوستان ما دارن در اطلاعات عمومی، هم باعث شده که دوستان ما تو محافل وارد نشن. اون دلایل و این دلیل اخیری که عرض کردم، این باعث میشه خیال خودش راحت کنه. چون شما وقتی میخوای کار کنی با تجار باید وارد بشی، باید بری باشون بحث کنی، باید بپذیریشون. شما وقتی کسی تو اتاق را نمیدی، شما وقتی که با تماس نداری با تجار، چه ایرانی چه خارجی، حالا خارجی منظور همون کشوری که شما مقیمید، خب طبعا ارتباطی صورت نمیگیره. این یه مشکل عظماست که ما داریم و همینه که در بحث اقتصاد خارجی این مشکل همواره هست، هنوز هم هست. خب شنیدید صحبت های ایشونو. حالا میریم من این نمودار رو بهتون نشون میدم. کاهش 76% واردات ترکیه از ایران. حتی ترکیه هم وارداتش از ایران کاهش داده از ایران در مقابل افزایش 1200% واردات این کشور از عراق. عراقی که در حقیقت یک کشوری هنوز جنگ زده است، یک کشوری که سر و سامون درست حسابی نداره. در اینجا نمودار هست، در اینجا جدولش هست، نگاه کنید که واردات ترکیه از کدوم کشور هست. در ابتدا میبینید روسیه هست، چین، آلمان، آمریکا، عراق، ایتالیا، فرانسه، انگلیس، هند، کره جنوبی، اسپانیا، امارات، ژاپن، هلند، همسایه بغل دستش که این همه با هم مراوده دارند و این همه میتونن لحاظ اقتصادی به هم دیگه کمک بکنن، در آخر جدول قرار داره. به گزارش نهاد اقتصادی، بررسی آمارهای تجاری خارجی ترکیه نشان میداد میزان واردات این کشور در دو ماه سال جاری حدود 36 میلیارد و 841 میلیون دلار بوده که نسبت به مدت مشابه سال 2019 رشد 14% داشته. همچنین به لحاظ ارزش واردات از روسیه با 3.8 میلیارد دلار در رتبه اول
واردات از چین با 3.6 در رتبه دوم، از آلمان 2.9 میلیارد دلار در رتبه سوم قرار دارن. نکته جالب توجه این که واردات ترکیه از برخی کشورها نسبت به مدت مشابه 2019 تغییر چشمگیری داشته. برای نمونه طی این مدت واردات ترکیه از عراق 1223 درصدی رشد داشته، واردات از آمریکا افزایش 44 درصدی داشته و از انگلیس نیز 38 درصد افزایش داشتند. در مقابل واردات ترکیه از ایران کاهش 76 درصدی، از کره جنوبی کاهش 18 درصدی و از هند نیز کاهش 9 درصدی داشته است. اینه سهم ما از بازار منطقه، کشورهای همسایه و جهان. میبینید که هر روز داریم رو به شکوفایی اقتصادی قدم برمی‌داریم و اینه امپراتوری که اینا ازش صحبت میکنن، اینه امپراتوری اقتصادی، امنیتی، نظامی. خب من برای اینکه دیگه برنامه طولانی نشه، دیگه فکر کنم همه چی رو فهمیدید، یه قسمتی از صحبت‌های آقای علیرضا کلاهی صمدی عضو اتاق بازرگانی تهران رو میخونم. میگه ترکیه هیچ معدن مسی ندارد ولی 1% بازار کل جهان رو به خود اختصاص داده است. 6% ذخایر مس جهان در ایران است ولی سهم ما فقط 33% است. البته خیلی بهتر، من خوشحالم چون این اگرم صادر میشد پولش تو جیب ملت ایران نمیرفت. از اتاق بازرگانی تهران: ترکیه کشور همسایه ما هنگامی که هیچ معدن مسی نداشته و از طرفی بازیگر مطرحی نیز در زمینه پتروشیمی نیست. راست میگه، اینو من خودم شاهد بودم. چگونه سالانه 2 میلیارد دلار از صادرات کابل درآمد دارد. یعنی خب میدونید که سیم کابل مسه. یعنی ترکیه با وجود نداشتن مزیت‌های ایران، سهم 1% از بازار کابل جهان را به خود اختصاص داده است. اما کشور ایران با دارا بودن حدود 6% از ذخایر مس جهان خیلی ها و امتیاز صنعت پتروشیمی، تنها سهمی 33% از بازار 33% از بازار کابل جهان را داراست. نکته مهم این است که اصلی ترین مصرف کننده مس در جهان همین صنعت کابل است. لذا کمکاری و غفلت ایران در این زمینه کاملا در مقایسه با نمونه ترکیه مشهود است. خب دوستان، دیدید که چه حکومت با کفایتی داریم. ماشاءالله، هزار ماشاءالله، در تمام زمینه ها این حکومت خودش رو داره نشون میده، یکی از یکی بهتر. به هر حال خواستم این، چون خیلی دیدم این مزدوران صادراتی و طرفدارانش امپراتوری و دم از در حقیقت کنترل کردن منطقه و نمیدونم حاکمیت بر منطقه میزنم، خواستم این برنامه رو بسازم که یه تو دهنی باشه، البته بکنه که یک دوستان این مدارک رو فرستاد برای اونا. ولی حتما اون سوریه، سرزمین شگفتی ها و بازی در بغداد، حتما این مستنداشو ببینید. چندین قسمت از چیزای جالبی در خود اون مستندها گفته میشه. ازتون خواهش میکنم که تلویزیون میهن و یوتیوب روشنگران موضوع ستیز رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، برنامه رو به اشتراک بذارید، کامنت بذارید. با دیدن تبلیغ میتونید کمکی به ما بکنید. تماس با من هست @bidarbash77، تلگرام من هست، تلگرام روشنگران هست، روشنگر77، اینستاگرام هست موضوع ستیز 2 به انگلیسی، توییتر هم هست موضوع ستیز. از اینکه برنامه های ما رو دنبال میکنید و توجه دارید به برنامه ها ازتون سپاسگزارم. تا یک برنامه دیگه، شما رو به خدای بزرگ میسپارم.